میتونی مشت منو وام بکنی، منو پیش همه رسوا بکنی، اما مشکل بتونی عشقم هاشا بکنی، دیگه مثل خود من یاری پیدا بکنی. این انگشتا که به هم میخوره نشون میده که شما در هامبورگ الکل نمیخورید. هروئین، حشیش، کوکائین. هروئین یا ایرانی، حشیش یا ایرانی، کوکائین هالیوود. البته کوکائین میکشه، یوهو میکشه مسلسل رو میزنه، مردم میکشه، خطرناک میشه. ولی خب نفر سومه، بندازش تو آشغالی. به خاطر اینه تریاک هم به خاطر درد تریاک میکشن، اون نفر پنجم میشن. یه سری قرص میخورن، قرص الستی نمیدونم متادول از این جور چیزا. بعد الکل موضوع مهم پلیس هامبورگ با راننده های ماشینه. الکل اینجوری انگشتات اینجوری میکنیم به هم میخوره، الکل نمیخوری. به خاطر این بعد این عینک لیزره، یه درجه داره 400 تا 800 تا. تو هامبورگ لیزر زیاد شده، آزادیش هم زیاده. سلاح لیزری بچه های هامبورگی میزن صاف تو چشه ما، چشم کور میشه. الان یه مقدار ایراد داره چشم. این همسایه که میبینی صاف میزنه لیزر از اونجا تو این چشم. یه سرم شنیدم ایران موج صوتی دارن میزنن تو کلیه، کبد، قلب، موجب سکته قلبی هم میشه. ولی خب مهم نیست. مثلا ما اینه که این ماسکل که میبینی، آره به خاطر داشتم این آهنگ اونیک رو میخوندم. میتونی عشق منو ای بلا. تا برنامه بعدی.